لایه بک‌گراند رو با استفاده از کنترل و جی کپی بکنید. برید به منوی فیلتر، بلر و گاشیان بلر رو انتخاب کنید و این لایه رو کمی محو بکنید و دکمه اوکی رو بزنید. کلیدهای کنترل و ال رو بزنید و کنتراست رو کاهش بدید. اگر عکس روشنایی زیادی داره بخش روشنایی رو بیشتر کاهش بدید و اگر تیرگی عکستون زیاده بخشای تیره رو بیشتر کاهش بدید و دکمه اوکی رو بزنید. بلندینگ مود این لایه رو تبدیل کنید به سافت لایت. هر چند بار که لازمه این لایه رو کپی بکنید تا کنتراست به مقدار مورد نظر شما برسه. این لایه ها رو باید در هم ترکیب کنیم با نگه داشتن کنترل، آلت، شیفت و زدن کلید ای. حالا میتونید با استفاده از تکنیک های پس که قبلا اون رو یاد گرفتیم شارپنس این لایه رو هم جبران بکنیم. بلندینگ مود لایه جدید رو به اوورلی تغییر میدیم و نکته نهایی این که میتونید لایه های پس رو هم هر چند بار که میخواید کپی بکنید تا شارپنس به مقدار مناسب برسه. آلت رو نگه دارید و روی آیکون چشم لایه بک‌گراند کلیک بکنید تا بتونید قبل و بعد از کاری که انجام دادید رو ببینید.